بنام خود آمد مطال به بخش سوال عملی میخوانی که ساختمان خوش آمدید. در این بخش سوال دیگر داریم که تقدیم شما نمایم. سوال است که سیستم گادری آویزان است که قوی متمرکز و بار منتشره مستطیلی و مومت متمرکز هر سی رو بار عمل کرده. در قسمت ما باید قدم اول عین مثل سوال قبلی واره باید عکس العمل را باید ما پیدا کنیم که با کدام شکل عکس العمل را پیدا میشه. بعد که عکس العمل را پیدا کردیم بعد از اون بسادگی میتونیم که گراف قوی عرضی و گراف قوی مومنت انحنایی را پیدا کنیم. در قدم اول عکس العمل ای وای جهتش به طرف بالا اختیار میگیریم و بی وای اگر جهت اگر علامش منفی اون جهت عکس العمل را تغییر میدیم و در غیر اگر مثبت اون جهت را انتخاب کردیم صحیح است. در قدم اول عکس العمل را پیدا میکنیم ریاکشنز قسمی که از سوال قبلی دست معادلات تعادل استاتیکی استفاده کردیم. در قدم اول مجموعه مومنت نظر به نقطه A مساوی به صفر قرار میدیم. دوران بی وای نظر به نقطه A مخالف عقربی ساعت است، یعنی CCW یعنی کانتر کلاکوایز علامه را مثبت میگیریم. دوران بی وای مخالف است، نظر به این معادله علامش مثبت، بی وای ضرب 3 جمع 3 6. دوران مومنت متمرکز نظر به دورانش مطابق است نظر به نقطه A، نظر به این معادله علامش باید منفی گرفته شود، منفی 6. و دیگه که از بار منتشر اول به قوه متمرکز تبدیل میکنیم، در قسمت قوه متمرکز یعنی اکویوالنت پوینت لود تبدیلش میکنیم که 4 ضرب 3 میشه 4 ضرب 3. و فاصله کی عمل میکنه؟ چون بار منتشر مستطیلی است، در فاصله 3 تقسیم 2، یعنی رو تو میگیم که دوران از این نظر به نقطه A مطابق است علامه منفی 4 ضرب 3 ضرب نیم فاصله 3 تقسیم 2 و دوران این پوینت لودی که در قسمت آویزان قرار داره، دوران از این نظر به نقطه A مخالف عقربی ساعت، جهت از این جهتش مخالف عقربی ساعت علامه باید مثبت بگیر. نظر به معادله که ما دوران های مخالف هم مثبت میگیریم، مثبت 6 ضرب فاصله ای قوی پوینت لود تا این نقطه 1.5 متر است ضرب 1.5 مساوی با 0. این حاله معلوم مجهول میکنیم. مثال با سادگی میتونیم که قیمت بی وای ما پیدا کنیم. بی وای اطراف تقسیم 6، 6 از مساوی طرف را 6 مثبت 4 × 3 = 12 ضرب 1.5 3 × 2 = 1.5 یاد مساوات داره برای منفی 6 ضرب 1.5 نو بی وای مساوی میشه با 2.5 تن. بی وای پیدا کردیم. عین رقم عکس العمل ای وای مجموع مومنت نظر به نقطه بی مساوی به صفر قرار میدیم. مجموع مومنت نظر به نقطه بی مساوی به صفر. دوران عکس العمل ای وای نظر به نقطه بی مطابق است، پس مطابق عقربی ساعت یعنی کلاک وایس دی معادله ما مثبت میگیریم. این حال ای وای ضرب قوه عمودی فاصله افقی تا به نقطه بی فاصله 6. بعد از اینکه از دوران 6 تن که دیگه قسمت عمل کرده، دوران از این مخالف عقربی ساعت است، مخالف دی معادله ما منفی گرفتیم، منفی 6 قوه عمودی فاصله افقی 1.5 جمع 3 = 4.5 جمع 3 = 7.5 6 ضرب 7.5. بعد از اینکه است دوران 6 تن ضرب متر یعنی مومنت متمرکز نظر به نقطه بی مخالف عقربی ساعت نظر به نقطه بی که است مطابق است و مطابق ما دی معادله ما چی گرفتیم؟ مثبت گرفتیم، مثبت 6. عین رقم بار منتشر با قوی قوی معادلش تبدیل میکنیم و ضرب فاصله میکنیم، یعنی فاصله شزی از نقطه بی تا وی قسمت اینی فاصله میشه. این فاصله چقدر است؟ 1.5 جمع 4.5. یعنی اینه به شکل میگیم که دوران از این مخالف عقربی ساعت علامه منفی 4 ضرب 3 ضرب 4.5، چون 1.5 از خودش و 3
السيوم ازي فاصلة شت انا علي جواني ما سيمي شبا صفر معلوم مجول اي واي ما سيمي شبا اطراف تقسيم الشاش الشاش ضرب افتونيم المساوي دور علامة مثبت منفي مثبت دوازه ضرب چهار نیم مساوی می شود ای وای مساوی می شود 15.5 15.5 این حاله عکس العمل ای وای هم پیدا کردیم عکس العمل بی وای هم ما پیدا کردیم وقتی که پیدا کردیم این حال بخاطر ترسیم گراف قوی ارزی می پردازیم در این قسمت این حال ما گراف قوی ارزی رو می بینیم یعنی شیر فورس شیر فورس دیاگرام میبینید که به کدام شکل ترسیم میشه مطالعه شیر فورس باز هم از طرف راست و طرف چپ میبینید یعنی از طرف رایت به لفت مطابق اقلیب ساد مثبت مخالف اقلیب ساد منفی از طرف راست به چپ میبینیم دوران بی وای از طرف راست به چپ مخالف اقلیب ساد یعنی قوی ارزی اگر نامگذاری رو کنیم ای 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 بی این نقطه را سی میگیم این نقطه را دی میگیم این حال دیگه قسمت قوه ارزی از نقطه B تا به C چون یک پوینت لود داریم تاثیرات این پوینت لود از نقطه B تا به C یکسان است دوران ارزی مخالف اقربی ساعت است علامه منفی دونیم تون این حاله در قسمت ازی میبینیم که از تاثیرات ازی از این نقطه از B تا به C دونیم تون شد این حاله خود مومنت متمرکز در شیر فورس تاثیر نداره چرا که از اثر مومنت متمرکز برش صورت نمیگیره چون اگر سیستم در محور در مستوی x و y قرار داشته باشه مومنت متمرکز در محور z عمل میکنه پس و قوی ارزی در محور y عمل میکنه به خاطر از مومنت متمرکز در شیر فورس تاثیر نداره پس نال دی قدم قوی ارزی در نقطه c مساوی میشه به خود قوی ارزی از نقطه b تا به c یعنی منفی دو نیم تن بعد از این قوه ارزی در نقطه A مساوی میشه از طرف رایت چقدر میشه؟ از نقطه QC رو خود داریم چرا که تاثیرات از نقطه B در C آمد از C ناله بالا نقطه A تاثیر میکنه ناله بار متشرک هست دوران بار متشرک هست مطابق اقرب ساعت است علامه مثبت 4 ضرب 3 مساوی میشه با منفی 2 مثبت منفی 2.5 منفی 2.5 مثبت 12 مساوی میشه به 9.5 تن مثبت این حاله قوه ارزی در نقطه دی قوه ارزی در نقطه دی از طرف رایت مساوی میشه به در نقطه ای از چقدر داریم 9.5 تن مثبت داریم و اینجا عکس العمل هم ما داریم عکس العمل چقدر است 15.5 دوران نونیمتونی که از QA آمده ایره خود خودش نشته میکنیم QA right در خود نقطه A عکس العمل AY هم ما داریم عکس العمل AY از طرف راست به چپ که از دوران ازی مخالف است علامه رو چی میگیریم؟ منفی منفی چند؟ منفی 15.5 مساوی میشه با QA QA چقدر است؟ 9.5 منفی 15.5 مساوی میشه با ای از 15 و نیم که از 15 اشاره 5 که 9 اشاره 5 میره منفی 6 تون پس قوی از زیر در تمام نقاط ما دریافت کردیم این حال ما میتونیم که بسیار با سادگی پیدا کنیم این حال در سیستم شرقی اگر با شیر فورس منفی آمد قیمت پایین و اگر شیر فورس قیمتش مثبت آمد از محور کنترل به طرف بالا این حال میبینیم در یک قسمت در این قسمت میبینیم که به کدام شکلی را باید ما حل کنیم این حال میبینیم که در نقطه B قوی ارزی چقدر است؟ منفی 2.5 تن در سیستم شرقی منفی 2.5 به طرف پایین چقدر؟ 2.5 تاثیرات ازی تا به نقطه C یکسان رو به شکل خطی میچوره که پوینت لود داریم یعنی بار منتشر نیست این حال از نقطه C تا به A در هر نقطه تغییر میکنه چرا که بار منتشره از نقطه C تا به A از نقطه C تا به A کلش عمل تاثیرات شامل میکنه حالا میبینیم که در نقطه A قوه ارزی ما چقدر پیدا کردیم مثبت 9.5 یعنی به طرف بالا چقدر
9.5. این مقدارش میگیم که چقدر؟ 9.5. 9.5. و در نقطه سی که پیدا کردیم دی، در نقطه دی پیدا کردیم منفی 6، یعنی از اینجا تاثیرات از این تابعی قسمت یکسان، چرا که 5 لورد است تابع نقطه ای خودش. این چقدر؟ منفی 6. اینجا مقدار خودش نشان میکنیم 6، اینجا 9.5. اینی را که تزینی وصل میکنیم با شکل خطی لاینر. این حالا ای علامه منفی، ای علامه از یه منفی، از یه هم منفی، از یه هم منفی، از یه مثبت و از یه هم منفی. پس خطای عمودی به خاطر در هر نقطه نال ببینید که در جایی که قوی متمرکز عمل کرده تاثیراتش از شروع تا آخر یکسان، اما جایی که بار متشخص در هر نقطه تغییر میکنه، در هر نقطه شیر فورس فرق میکنه. حالا اینی گراف قوی ارزی شد. این حالا دیگه اگر ما بخوایم که فرض مثال ما بگیریم که گراف بندینگ مومنت ما رسم کنیم، این به کدام شکل میشه؟ این حالا میبینیم در یک قسمت اگر ما بخوایم که قوی ارزی مثلا در کدام فاصله صفر شده، این بسیار به سادگی ما میتونیم که پیدا کنیم x x مساوی میشه با q بر w. q مساوی یعنی قوی ارزی از طرف راست، این مقدار 9.5 است. 9.5 تقسیم بار منتشر 4 تقسیم 4، این تقسیم از که 2.375 متر، یعنی در فاصله 2.375 متر قوی ارزی صفر شده. این حالا میایم به خاطر دریافت گراف قوی، دریافت مومنت انحنایی. این حالا در قسمت میبینیم که شروع سیستم ما نقطه M، نقطه D و نقطه B است. پس به این اساس ما میتونیم که بگیم که چیست مومنت در قسمت دریافت بندینگ مومنت، یعنی مومنت در نقطه B مساوی است با مومنت در نقطه D مساوی است با صفر. در این قسمتی که شیر فورس صفر شده، این مومنت هم میخوایم که پیدا کنیم که این فرض که این نقطه رو ما نامیم نقطه نقطه E. این حالا ما در نقطه C، نقطه E، نقطه A مومنت پیدا میکنیم. این حالا در قدم اول در نقطه C که است، در نقطه C، در نقطه C که است مومنت متمرکز عمل کرده، یعنی در نقطه C، یعنی مومنت در نقطه C از طرف رایت مساوی نیز به نقطه مومنت در نقطه C از طرف لفت. پس ما لازم است که هم مومنت از طرف رایت پیدا کنیم هم از طرف لفت. اینا در قدمات پیدا میکنیم که مومنت در نقطه C از طرف رایت مساوی میشه با در این نقطه. در طرف لفت که هست، در طرف لفت ما صرف یک قوه داریم، یعنی دو نیوتن از سر دو نیوتن میله به طرف بالا میره، کشش در پایین، علامه مثبت. دو نیم ضرب سه، دو نیم ضرب سه مساوی میشه با افتونیم چون ضرب متر. به قدم دو مومنت در نقطه سی از طرف لفت پیدا میکنیم، مومنت در نقطه سی از طرف لفت. این حال میبینیم از طرف لفت یا طرف رایت کار نداریم، از طرف لفت مطالعه میکنیم. در این قسمت میبینیم در قسمت اول از سر ششتون میله به طرف پایین میه، کشش در بالا، علامه منفی 6 ضرب قوه عمودی فاصله افق تا به نقطه سی، یک نیم جمع سه چار نیم. این حال بعد روزی که ما عکس العمل ای وای داریم 15.5، از سر 15.5 میله به طرف بالا میره، کشش در پایین، کشش در پایین، کشش در پایین، علامه مثبت، یعنی 15.5 ضرب قوه عمودی فاصله افق تا نقطه سی ضرب سه. بعد روزی که میبینید بار منتشر ما داریم، بار منتشر باز هم عین رقم قوه معادل ضرب نیم فاصلش، یعنی ورسر بار منتشر میله به طرف پایین میه، کشش در بالا، علامه منفی، یعنی 4 ضرب 3 ضرب 3 تقسیم 2. دیگه کدام قوه وجود نداره، این مقدار مساوی میشه به
إذا كما پیدا کنیم یکونیم تون ضرب متر میباشد یکونیم تون ضرب متر میباشد این حال دقیق قدم هم بسیار بسادگی میتونیم که مومنت به نقطه ای را پیدا کنیم این حال در نقطه ای که از مومنت متمرکز ما نداریم اما از طرف رایت اما از طرف لفت مومنت یکسان است پس هر طرف تعداد قوا کم است از اون طرف ما مومنت میگیریم یعنی مومنت در نقطه ای از طرف لفت مساوی میشود چرا که تعداد قوا یکی است منفی از سر ششتون میله به طرف پایین شش ضرب یک کنیم مساوی میشود منفی نو تون ضرب متر این حال در نقطه ای فاصله چقدر می آید؟ فاصله در نقطه ای که است یعنی فاصله x مساوی شد به 2.375 این حال ما پیدا میکنیم که مومنت در نقطه ای از طرف یا رایت یا لفت مشکل نیست ما فرض کنیم که از طرف لفت مطالعه میکنیم این حال میبینیم از اثر 6 تون میله به طرف پایین میاد تا به این نقطه علامه منفی 6 ضربه 1.5 جمع 2.375 چرا که 1.5 فاصله و فاصله که در جای کشور فور صفر شده 2.375 است یعنی 1.5 جمع 2.375 این مقدار را که پیدا کردیم اناله دی قسمت اناله دیگه قوه که ما داریم عکس العمل است از اثر عکس العمل که است میله به طرف بالا میره کشش در پایین علامه مثبت مثبت 15.5 ضرب 2.375 چون قوه اینجا فاصلهش از این نقطه کس از اینجا تابعی قسمت 2.375 میره و دیگه کس بار منتشره بار منتشره کس نالا کل بار منتشره کسی فاصله سیمیتری است مکملش مکان نداریم در چقدر مقداری که از نقطه A تا به نقطه E بار منتشره کس 2.375 است پس از اینه مقدار کس ما قوی معادلش پیدا میکنیم یعنی از اصل بار منتشره کشش در بالا علامه منفی ایناله 4 ضرب 2.375 که به قوی معادل تبدیل شود ضرب 2.375 تقسیم 2.5 فاصله تا به نقطه ای یعنی مساوی می شود مقدار مجموع از این مساوی می شود 2.28 تون ضرب متر وقتی که مومنت را در هر نقطه ما پیدا کردیم اینا بسیار به سادگی می دانیم که گراف ما رسم کنیم مومنت در نقطه مومنت در نقطه دی صفر مومن در نقطه بی صفر مومن در نقطه سی از طرف رایت پیدا کردیم که 7.5 واحد چقدر؟ 7.5 واحد اینجا برش میگیم که 7.5 واحد مومن در نقطه سی از طرف رایت مساوی است به چقدر؟ از طرف مومن در نقطه سی از طرف رایت مساوی است 7.5 و از طرف لفت مساوی میشه به 1.5 یعنی در این مقدار چقدر؟ 1.5 این حاله مومن در نقطه ای که ما پیدا کردیم کدام نقطه این نقطه را که ما ادامه میدیم به طرف پایین یعنی در این قسمت مومنت مساوی شد به 2.28 یعنی کما که پایین تر 2.28 این حاله مومنت در نقطه دی صفر مومنت در نقطه ای مومنت در نقطه ای از طرف لفت یا رایت یکسان میاد چون مومنت متمرکز نیست پس چقدر است منفی نو یعنی قیمت به طرف بالا پاسا سیستم شرقی چقدر منفی نو این حال قیمت ها رو که دیگه واسه میگه اینجا چون بار منتشر عمل نکده به شکل لاینیر اینجا هم باشه به شکل لاینیر افتنی مکتزی و این قسمت که بار منتشر عمل کده یعنی نور کتزی به شکل کرف و این هم کتزی به شکل کرف واسه میگه این حال این علامه مثبت این علامه مثبت یا مثبت این هم منفی این هم منفی این حال این بسیار بسادگی متوانستون که گراف مومنت انحنایی رو ترسیم کنیم اگر شما بخواید که کدام فاصله مومنت صفر شده میتونید که معادله مومنت را ترسیم رسم کنید مومنت مساوی به صفر قرار بدهید فاصله x برتان معلوم میشه که چقدر در کدام فاصله مومنت صفر است اینا بسیار با سادگی متوانستم که اینا دی قسمت سه کنه دی سوال کس هر دو مومنت در نقطه سی از طرف لفت رایت مثبت است یعنی عمل آماز تفریق میشه یعنی 7.5 منفی کنیم 6 تون ضرب متر این جوابش هم برامو بسیار بسادگی متوانستم که گراف قوی عرضی و گراف قوی گراف مومنت انحنایی رو ما رسم کنیم سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نرود